بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و العاقبة للمتقین و الصلاة و السلام علی رسول الله محمد و علی آله و صحبه اجمعین. سلام و رحمت و برکات الهی بر یکایک شما بینندگان عزیز و گرامی. به توفیق پروردگار متعال برنامه دیگر از مجموع برنامه شقایق رو تقدیم حضور شما بزرگواران میکنیم و نگاهمون در این برنامه هم به سیرت و سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین در تعامل با اعضای خانواده‌شون خواهد بود و در این باره سخن خواهیم گفت. امیدواریم که پروردگار متعال کلمات و واژگانی رو در این رابطه بر زبان بنده جاری بکنه که هم مورد استفاده خودم قرار بگیره و هم برای شما بزرگواران و بینندگان گرامی، خانم‌ها و آقایون و اعضای خانواده‌های مختلف جامعه مسلمان مورد توجهتون قرار بگیره، مورد استفادهتون قرار بگیره و این رو الله متعال در میزان خوبی‌های ما ثبت بفرماید. وقتی که از تعامل رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با اهل بیتشون سخن میگیم، یکی از اساسی ترین مطالب و مباحثی که در این زمینه قابل بحث خواهد بود و مورد بررسی قرار میگیره نحوه تعامل ایشون با همسرانشون هست، چرا که مصداق اولیه و نخست مفهوم اهل بیت همسران هستند، آنچنان که در سوره مبارکه قصص، آنچنان که در سوره مبارکه هود و آنچنان که در سوره مبارکه طه بر این حقیقت تأکید میشه که وقتی سخن از اهل بیت به میان میاد، مثلا در سوره مبارکه طه آیه 10 اگر اشتباه نکنم سخن از موسی علیه السلام و همسر ایشون هست به عنوان اهل ایشون. اذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا انی آنست نارا، تفسیر میشه، بیان میشه، توضیح داده میشه که منظور از اهل ولو اینکه از نظر واژگانی در زبان عربی مذکر لفظی است، اما همون معنا و مفهوم خودش رو داره که مصداقیت اون همسر فرد هست. امکثو واژه امر مذکر هست، اما خطاب به همسر موسی علیه السلام و این رو میرسونه که از جهت مذکر بودن لفظ اهل هست و وگرنه تنها همراه موسی علیه السلام در اونجا همسر ایشون بود. یا در سوره مبارکه قصص، در سوره مبارکه هود که در این سوره ها و آیات دیگر سخن از ابراهیم و همسر ایشون هست که فرشتگان خبر میدند و بشارت میدند ابراهیم و همسر ایشون رو به تولد فرزندی. اونجا خطاب به اونها با صیغه مذکر سلام و رحمت الهی رو در قالب دعا و کلام تقدیم میکنند به همسر ابراهیم علیه السلام. لذا وقتی که ما میخوایم در رابطه با الگوی رفتاری رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با خانواده ایشون سخن بگیم، نخست و در همون ابتدای امر موضوعی که در ذهن مخاطب تداعی میشه و چه بسا در معنا و مفهوم قرآنی اون، در معنا و مفهوم لغوی اون و در معنا و مفهوم مورد نظر گوینده هم مد نظر قرار میگیره، تعامل رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین با همسران ایشون هست، چون همسران ایشون نخستین مصداق و معنا و مفهوم اهل بیت هستند که دقیقاً همین معنا و مفهوم در آیات متعدد سوره مبارکه احزاب مورد تأکید قرار میگیره و در شرایطی که خطاب به همسران رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم از آیه 28 سوره مبارکه احزاب تا آیه 33 سوره مبارکه احزاب هست، به یک باره در میانه این آیات از جهت رعایت یا مذکر بودن لفظ اهل خطاب به اونها در چند مورد از صیغه مذکر استفاده میشه تا هم تأییدی باشه بر این معنا و مفهوم که واژه اهل مذکر هست، اما معنا و مفهوم اون، مصداق اول اون
همسر فرد به عنوان اهل بیت اون فرد شمرده میشه. وگرنه به عنوان مثال من و شما به عنوان دو تا دوست وقتی که احوال پرسی میکنیم، من به شما میگم چطورید، حال شما خوب، اهل بیت گرامی خوب هستن، مشخص و روشن هست که منظور خانواده هست و معنا و مفهوم اول خانواده همسر هست. معنا و مفهوم اولی که بنده از جناب عالی سوال میکنم که خانواده گرامی خوب هستن، خب همسر جناب عالی هست و بر همین اساس هست که ما وقتی که از الگوی رفتاری و اخلاقی رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین در تعامل با اعضای خانواده سخن میگیم، مصداق اول و بارز اون همسران این بزرگوار هستند. لذا اینجاست که میخوایم الگوی رفتاری رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در تعامل با همسران ایشون رو مورد بررسی و توجه قرار بدیم. این موضوع نیاز به کنکاش داره، نیاز به واکاوی جدی داره، نیاز به مطالعه جدی در سیرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم داره. اما نگاهی کلی و حتی نیم نگاهی هم به نحوه رفتار رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با همسرانشون بیانگر اینه که سراسر مهر و محبت و مهرورزی و دوری از تکبر بوده. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به عنوان اینکه برگزیده ترین بنده الله بودند و در مقام نبوت نیز به عنوان برترین پیامبر الهی از ایشون یاد میشه که برگزیده ترین عبد و بنده و فرستاده الله متعال هستند، اما رفتارشون با همسرانشون آکنده از مهر و محبت و بدور از هر گونه تکبر و تجبری بود و بر همین اساس هست که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم که از ایشون به عنوان یک مرد کامل یاد میشه، مردانگی رو معنا کردند. نگفتند که چون من مردم، چون من مرد کامل هستم، از موضع قوت، از موضع خشونت، از موضع تکبر با همسران خودشون تعامل بکنند. بلکه جالبه بدونید که رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین به همسران خودشون کمک می‌کردند. نمونهش رو در حدیث صحیح و شریفی که وارد شده که فردی از ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها سوال میکنه که ما کان النبی، میگه که سألت عایشه رضی الله عنها ما کان النبی صلی الله علیه و سلم یصنع فی بیته، رسول خدا صلی الله علیه و سلم توی خونه چیکار میکردند؟ میخواد بدونه، آشنا بشه با رفتار و اخلاق رسول خدا صلی الله علیه و سلم در خانواده. قبل از اینکه به الگوی رفتاری رسول خدا صلی الله علیه و سلم بپردازیم، اینجا میخوام اشاره بکنم به رویکرد بهترین قرون و نسل‌ها در دوران رسول خدا صلی الله علیه و سلم به عنوان صحابه و نسل پس از اونها تابعین و همچنین نسل پس از اونها پیروان تابعین که چقدر مشتاق و حریص بودند بر الگوبرداری از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. آنگونه که این شخص از ام المؤمنین عایشه صدیقه سوال میکنه که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در خونه چگونه رفتاری داشتند، چگونه بودند. این بیانگر حرص و اشتیاق او برای شناخت الگوی رفتاری و اخلاقی رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین در ابعاد مختلف زندگانی است. این یک نکته قبل از اینکه به ادامه این حدیث بپردازیم. نکته دیگر این که رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین برای حفظ این آثار، برای حفظ این سنت ها، برای حفظ جزئیات رفتاری و اخلاقی الگوی هدایت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین از میان زنان عالم همسران ایشون رو و از میان همسران ایشون بانو ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها رو گلچین کرد و این فضیلت رو به بانو عایشه رضی الله تعالی عنها عنایت کرد تا اگر صاحب فرزند از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نشد، به خاطر بازه زمانی طولانی که در کنار رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به عنوان همسر ایشون و مادر مؤمنان زندگی کرد و به عنوان عمری طولانی که بعد از وفات رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم داشت، این سنت ها رو، این الگوهای اخلاقی و رفتاری رو برای ما
به یادگار بگذاره، ثبت بکنه، نقل بکنه که از این جهت از جمله مکثرین در روایت هست، یعنی از جمله اون دسته از اصحابی است که البته به عنوان اهل بیت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بیشترین سنت گفتاری، کرداری و تأییدی و تقریری رو از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم برای ما ثبت و نقل فرموده. میریم به نمونه از الگوهای رفتاری رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در نظام خانوادگیشون که از زبان مادر بزرگوارمون ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها در پاسخ به پرسش اون شخص که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در خونه چه کار میکردند بیان فرموده. قالت کان یکون صلی الله علیه و سلم فی مهنت اهله، یعنی خدمت اهله. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم زمانی که در خونه تشریف داشتند در مهنت، یعنی در حال خدمت و انجام کارهایی در خونه بودند، آنچنان که در سیرت ایشون و سنت ایشون وارد شده که لباسشون رو پینه میزدند، ظروف رو میشستند و دیگر کمک هایی که در خانه انجام میدادند به همسران خودشون کمک میکردند. کان فی مهنت اهلی. چه چیزی بالاتر از این، چه الگویی بزرگتر از این و چه رفتاری پسندیده تر و سترگتر از این که بزرگ مرد تاریخ انسانیت، که برجسته ترین و بزرگوارترین شخصیت انسانی در طول تاریخ علی الاطلاق، محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم این گونه رفتار بکنه که بانو ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها میفرماید کان فی مهنت اهلی. والله که باید به حال خودمون بگریم که با ادعای دینداری، با ادعای مسلمانی، با ادعای تمدن، با ادعاهای جور و جور و رنگارنگ کمک به همسر در خانواده رو یه جورایی کسر شأن خودمون میدونیم، یه جورایی عیب و ننگ خودمون میدونیم، حالان که در زندگانی الگوی هدایت بهترین و برگزیده ترین عبد و رسول و فرستاده الله محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین میبینیم که کان فی مهنت اهلی. لطافت، ظرافت، زیبایی و جمالی که در این سخن و عبارت ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها است وصف ناپذیره، چون الگوی شکوهمند و با شکوهی از اخلاق نبوی در تعامل با خانواده رو ترسیم میکنه. کسی که میتونست بگه من بهترین شخص بر روی کره خاکی از زمان آفرینش آدم تا برپایی قیامت هستم، بیام و مثلا خونه رو تمیز بکنم، جارو بکشم، ظرف رو بشورم، به بچه توجه بکنم، در صورتی که ما میبینیم در ادبیات محاوری ما گاه متاسفانه کمک به خانواده، کمک به همسر کسر شأن تلقی میشه. میگن فلانی زن ذلیل هست که به همسر خودش کمک میکنه. پناه بر الله، پناه بر الله از این تصور غلط و نادرست و ناشایستی که برخی از ما در نظام اجتماعی خودمون داریم. اینجاست که میگیم محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین الگوی هدایت هستند و این الگوی هدایت بهترین و کاملترین الگو رو، بهترین اسوه رو، بهترین نمونه رفتاری و اخلاقی رو برای ما در نحوه تعامل با اعضای خانواده بر جای گذاشتند. و از این روز که مادر بزرگوارمون ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها میگن که کان یکون صلی الله علیه و سلم فی مهنت اهله تعنی خدمت اهله فاذا حضرت الصلاة خرج الى الصلاة.
رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم وقتی که در خونه بودند در خدمت خانواده بودند و وقتی که زمان نماز فرا می رسید برای ادای نماز جماعت به مسجد تشریف می بردند. این رفتار رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بود. این الگوی رفتاری رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم است. ما اونی که تازه به مسجد میره، اونی که تازه دیندار هست، اونی که درش جلوه ها و مظاهر دینداری وجود داره، اما گاه میشنویم از برخی از امثال خودمون و در خودمون میبینیم به رغم پایبندی به نماز جماعت که بسیار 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 عالی است و یک واجب و سنت مورد تأکید نبوی است که بنابر دیدگاه بسیاری از علما واجب هست که باید انجام بدیم، اما نتونستیم از اون تربیت کامل ایمانی و اخلاقی برخوردار باشیم که از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در همه ابعاد زندگی خودمون الگو برداری بکنیم. این نکته رو از این جهت گفتم که هر دو موضوع با هم و در کنار هم میاد که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در وقت فرارسیدن هنگام نماز به مسجد تشریف می‌بردند و در همین روایت ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها تصریح می‌فرماید که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم کان یکون فی مهنة اهله، در خدمت خانواده‌اش بود وقتی که در خانه تشریف داشت و بر همین اساس هست که ما باید از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم الگو برداری بکنیم و به جای دقت بفرمایید و به جای لجاجت، به جای خود بزرگبینی، به جای تکبر، رفتار ما، رویکرد رفتاری ما، سخن گفتن ما با خانواده آکنده از مهر و محبت باشه. یک سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم که چه بسا خیلی ها ترکش کردن و داره به یک سنت مهجوره و متروکه تبدیل میشه، متاسفانه این هست که بدونیم و شایسته است که بهش عمل بکنیم. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم وقتی که به خونه تشریف می آوردند با همه دغدغه ها، با همه نگرانی هایی که در رابطه با امت داشتند، با همه مسئولیت هایی که داشتند، نخستین سخن ایشون درود فرستادن و سلام فرستادن به اعضای خانواده بود. پیام محبت بود. این سنت ها رو بشناسیم و بهش عمل بکنیم. سخن در این باره بسیار است و فرصت ما در این برنامه نیز به پایان رسید. امیدوارم آنچه که تقدیم حضور شما شد مورد توجهتون قرار گرفته باشه. باهاتون خداحافظی میکنم و شما رو به الله یگانه معبود بر حق می سپارم. الله نگهدارتون.